अखियां नजर कोई आवे ना अखियां नजर कोई आवे ना अखियां तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां तू दिसदा ببین تو قبول نداری نه اینو ببین چطور وقت دعا گرفتن به دستت نگاه کرده نگاه وقتی انگشتر رو دستت میندازه نگاه کن اینجا رو چطور به صورتت نگاه کرده انگار که شما دوتا نامزد شدین قبول نمی کنی دیگه مینو از دیروز داری چرت و پرت میگی منظور چیه ها؟ نمیدونم دختر این چه معنی داره ولی مطمئنم که یه معنی داره مینو آدم شو وگرنه تو دردسر میافتی ببین گلی نمیدونم که چیه ولی هر دفعه من تو چشمای جناب شیخ یه چیزی دیدم باور کن چیز عجیب تو چشمای اون نیست تو دل توی بدش به من اینو ببین چطور یواشه که با اون عکس گرفتی و به هر بهونه‌ای که میخواستی بهش نزدیک شدی ها خجالت نمیکشی؟ آره خب من که دارم واضح میگم من دلمو بهش باختم آره تو این دلتو پیش خودت نگه دار که واسه هر کسی دلتو میبازی حسود مینو الان وقت شوخی نیست تو داری گناه میکنی کنارت منم گناهکار میکنی این کجاش ثواب یا گناه داره خب عاشق هر کسی میتونی بشی تو دهنتو میبندی یا نه؟ نه خیر آره راست میگی عاشق هر کسی میتونی بشی حالا منو ببین عاشق دختری دیوونه مثل تو شدم تو که به آسمونا رفتی بابا اما من زمین افتادم نمیتونم بلند شم خیلی سخت تونستم خودم رو قانع کنم میدونین چقدر اذیت شدم که روی این منبر بشینم شما خودتون همه چی رو میدونین که با اون دختر چه رابطه‌ای داشتم هیچ ثانیه و هیچ لحظه ای بدون اون نمیتونستم بگذرونم همه چی رو رها کردم و اومدم پیش قدمای شما نشستم دیگه عقلم به جایی قد نمیده بابا ولی من همون چهره و همون صورت رو الان دارم اینجا میبینم همون لحن همون صدا اینجا میتونم بشنوم تا جایی که بوی عطرش تا اینجا هم به مشامم میرسه حضور اونو تو هر جایی میتونم حس کنم من بیتا رو توی غارای دیگه ول کردم و اومدم اما گلسوم اینجا کنار من تو مزار شما حضور داره فقط یه قدم فاصله داره که به قلبم نزدیک بشه یه قدم بیتا رو که وقتی آخرین بار تو پارک دیده بودم ترک کردم اما گلسوم به اینجا تعلق داره اونو چی کارش کنم به من بگین از اینجا کجا فرار کنم دارم میرم دیگه فقط یه بار بذار یه دل سیر تو رو ببینم باشه یکی الان میاد لطفاً از اینجا برو ببین من شاید از دیوار پریدم و اومدم اما دزد نیستم نامزدتم اما اینجا حتی از نامزدم رو میگیرن خودت میدونی که اینجا کسی مثل نامزد تو عاشق نبوده بلال احساس میکنم یکی داره میاد
گلی من به خاطر تو زیارتگاه میرم، اونم اینقدر دور، ولی برای تو اصلا مهم نیست. خب منم پا میشم میام پیش تو. یکم دیگه صبر کن. خب تو کی میای دختر؟ تا کی منتظرت بمونم؟ کی ازدواج میکنیم؟ اینو باید از جناب شیخ بپرسی. چرا از من میپرسی؟ نه خیر گلسوم، اینو من نه، بلکه تو باید از حاج خانوم بپرسی. من چی بهشون بگم؟ که زودتر مراسممو بگیرن؟ نه. من فقط با غلام رسول میتونم حرف بزنم. جناب شیخ دستور داده که به جز زیارتگاه جای دیگه جلوی چشش نیام. من حرف نمیزنم، تو حرف میزنی. بعدشم حرف زدن واسه تو چه سختی داره؟ والا بلال، من تا جایی که به خاطر تو میتونستم حرف زدم، دیگه نمیتونم. خب ببینم، پس ما تا کی میخوایم منتظر بمونیم؟ نامزد که شدیم، ازدواجم میکنیم دیگه. دختر، من نمیتونم تنهایی تو اون قبرستون زندگی کنم. دیوونی، اونجا قبرستون نیست. حالا هر چی که هست. میدونی بدون تو حتی تو بهشتم نمیتونم بمونم. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. سلام علیکم داداش هارون. علیک سلام. جناب شیخ، صابونه همونجور دست نخورده باقی مونده. اصلا بهش دست نزدین، مگه چیزی کم داشت جناب؟ نه چیزی کم نداشت، گرسنم نبود. آقا ما غلامتونیم و نمیتونیم اینو ازتون بپرسیم که چه غمیه که حتی گرسنگی هم از شما گرفته. آقا قبلا که شما می اومدین خودتون دستور میدادین که صابونه براتون بیارم. نمیدونم جناب، دشمنای شما چرا باید انقدر خوشحال باشن و شما رو انقدر غمگین ببینن؟ من دلم میخواد تنها باشم. آقا من فکر میکنم که خدا اینه کرده این نگرانی که دارین درست مثل گرسنگیتون خوابتونم ازتون بگیره. من حالم خوبه، اصلا نیازی نیست واسه من نگران بشی. نفرمایید آقا ما سال هاست که داریم به شما خدمت میکنیم. آقا شما حتی اگه از ما پنهونم کنین اما ما غلاماتون ناراحتیتون رو میبینیم. آقا ببینم مگه چه ناراحتی تو صورتم دیدی؟ آقا احساس میکنم که این بار که به زیارتگاه اومدین یه حاجتی دارین. هر کی که به اینجا میاد حتما یه حاجتی داره که میاد. آدما غمشون رو با پدر مادرشون شریک نکنن، با کی بکنن؟ درست میفرمایین. آدما سرشون رو روی زانوی پدر مادرشون بذارن آرامش پیدا میکنن. آقا اما یا شیخ، بعضی دردها هستن که درمانش حتی پیش پدر مادرم نیست، مثلا عشق.
مینو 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 چیه؟ تو خیلی عوضی هستی دختر. چرا چرت و پرت گفتی آخه؟ چه چرت و پرتی؟ همون موضوع جناب شیخ. چرا؟ اون الان اومده بود و انگشترمو برداشت و رفت. چی؟ کی؟ همین چند لحظه پیش توی خوابم اومد. گلی تو که بیشتر از من عوضی هستی. وای مامان خیلی زیاده، من نمیتونم این همه رو بخورم. بشینین دیگه شما. هی پسرم، هر چقدر میخوای بخوری بخور. نمیخوام هیچ حسرتی تو دلم بمونه، چون نمیدونم دیگه کی قسمت میشه با تو بشینم و صبونه بخورم. مامان من زندان نمیرم که همه درا برون بسته باشه. دوباره برمیگردم. نه بلال، حداقل قبل ازدواج اصلا نیا، وگرنه طاهره بازم یه قصه دیگه واسه ما میبافه و تو رو یه جای دورتر میفرسته. مامان فقط یه بار بذارین ازدواج کنم، بعد همه چی رو درست میکنم. تو چی رو درست میکنی؟ مامان قبل از ازدواج شرایط یه چیز دیگه است و بعد از ازدواج یه چیز دیگه. مامان این امتحان فقط واسه چند روزه، بعدش همه چی درست میشه. بلال تلاش نکن که با این حرفای الکی منو قانع بکنی. امتحان اصلی عشق بعد ازدواج شروع میشه. قبل ازدواج که آدما به خاطر به دست آوردن معشوق هر کاری میکنن، ولی نبینم تو کار اشتباهی انجام بدی. نه من میخوام اونجا زندگی کنم نه اون مامان. جز مامان اون هیچ کس نمیخواد که ما اونجا بریم. از کجا معلوم شد قبل از ازدواج مامانش رو راضی کرد؟ کینه طاهره که از درک خودشم خارجه. اون خودشم خودشو نمیفهمه، پس گلسوم بیچاره چجوری بفهمتش؟ الان که اون بیشتر از تو از دخترش متنفر شده. ببین بلال، من از اون زنا نیستم که به بچه‌هام ترسو بودن رو یاد بدم که حتی یه لحظه‌ام نتونن ازم دور بمونن. میخوام مثل یه مرد به عهدت و قولت پایبند باشی، حتی اگه به خاطرش مجبور به هر کاری بشی. چشم. میدونی من چی دیدم؟ الان همشو واسه تعریف میکنم. مینو، خواب دیدم که ما هممون اون بیرون توی حیاط نشسته بودیم. فکر کنم داشتیم تلویزیون میدیدیم. یهویی جناب شیخ وارد خونمون شد و بعدش همه دست پاچه شدن. یه جوری بود انگار نمیدونم یه اتفاقی افتاده. زنا بدون شال بودن و مردا هم بدون کفش جلو میرفتن واسه دستبوسی جناب شیخ، اما اون همه رو پس میزد و میومد سمت من. رو سر منم شال نبود، اصلا هیچی رو سرم نبود و کفشم پام نبود. من از خجالت خودم رو یه گوشه جمع کردم، نمیدونستم داره چی میشه. بعدش اون اینجوری دستم رو گرفت خیلی محکم و بهم گفتش که این انگشتری که دستته رو بده من ترسیدم. به شماها نگاه کردم اما شما کاملا ساکت وایستاده بودین، هیچ کسی چی نمیگفت. من خیلی ترسیدم. بعدش دستم رو اینجوری جمعش کردم تا که اون دستم رو نبینه و انگشتر رو نگیره، ولی اون بیشتر عصبانی شد. از اولش هم خیلی عصبانی به نظر می رسید. وقتی من اینجوری کردم بیشتر عصبانی شد. بعد دستم اینجوری گرفت، گفتش که بدش به من، این انگشتر رو بدش به من، تو نمیتونی اینو دستت کنی. من به همه شما نگاه میکردم، شما همونطوری ساکت اونجا وایستاده بودین. بعدش من از بین همه شما فرار کردم و از پلا رفتم بالا و تو اتاق بالایی خودمو حبس کردم. بعد جناب شیخ هم از پشت سرم اومد و اینجوری محکم به در میزد، انقدر در محکم زد که یه دفعه در شکست. بعد اومد تو، شما هم پشت سرش اومدین. من یه گوشه خودمو جمع کرده بودم و نشسته بودم.
خیلی ترسیده بودم. میدونی عصبانیتش خیلی بیشتر از قبل شده بود. اومد پیشم، به زور دستمو گرفت و اینطوری تلاش کرد به زور انگشتر رو از دستم بیرون بکشه و منم داشتم به شما نگاه میکردم، اما از بین شما هیچ کس بهم کمک نمیکرد. همتون ساکت وایساده بودین. اونم اینجوری انگشتر از دستم بیرون کشید و با خودش برد. وای دیوونه، تو چی کار کردی؟ من اگه جای تو بودم انگشتر رو میگرفتم و دور مینداختم و دستش رو میگرفتم. مینو، این خواب چه تعبیری داره ها؟ خب تعبیر خوابو که جناب شیخ میدونه، باید از خودش بپرسی. همه عمرمون گذشت جناب شیخ. از وقتی که بغل بابام بودم تا روزی که یه جوون عاقل شدم، این غلامتون حاجتمندای زیادی رو دیده که اینجا رفت و آمد میکنن. یکی برای یکی دیگه آرزو و خواسته ای داره. یکی به خاطر مقصد خودش میخواد راه یکی دیگر رو ببنده. تو چشمای یکی چه غم و اشکی میشینه و از روی گونه هاش سرازیر میشه. یکی التماس یکی دیگر رو میکنه و شیخ حتی از قدم گذاشتن اونا میفهمم که کدوم خواستشونه که اونا رو به اینجا کشونده. شما بزرگا یه جایگاهی دارین و شما وسیله عوض کردن تقدیر آدم ها هستین. اما شیخ، اون سوالی که دیشب شما از بزرگاتون میپرسیدین، همون سوالو اونام از بزرگاشون پرسیدن و هیچ کسی جوابشو پیدا نکرده. آقا، بزرگای شما میگفتن که عشق برای بعضی مقدر شده. اونی که از این جام بنوشه مست میشه و همه ی عمرش واسه ی معشوقش محفل رقص برپا میکنه. بیقراریشونو به رقص میاره، گاهی تو خلوت، گاهی تو مجلس. و بیادبی منو ببخشین شیخ. بابا و بابا بزرگام به جای رقصیدن برای معشوقشون واسه دیدن رقص راه چاره‌ای پیدا میکردن شیخ. حالا این صلاح شماست که شما اونو تقدیرتون بدونید و یا به این غلامتون فرصت چاره اندیشی بدین. منظور چیه؟ شیخ، من غلام شمام، نوکرتونم، چاکرتونم. بابای من، بابای اون، بابا بزرگ اون، همه ما. شیخ، از اون روزی که بزرگای شما بالای این کرسی نشستن، از همون روز خانواده منم غلامشون بودن. همونطور که عرض کردم جناب شیخ، ما نسل هاست که بهتون خدمت میکنیم. همه کارهای این زیارتگاه رو خودمون پیش میبریم شیخ. وزن این کرسی سال هاست که روی شونه های ضعیف ماست شیخ. همه وزنشو همیشه ما برداشتیم آقا. هزینه های اینجا، صدقات اینجا، خیرات، مخارج مریدا، کلاسای احکام آخوندا، همه اینا همش مسئولیت ما بوده شیخ. اما از وقتی شما روی این کرسی نشستین، ما کلن از همه چی موندیم آقا. فقط به اسم مسئول این زیارتگاه هستیم. حاج خانم همه مسئولیت ها رو خودش به عهده گرفته. کمک ها، مخارج، صدقات و خیرات، همه چی رو خودشون مسئول شدن. ما فقط تماشاگر شدیم شیخ. ما فقط داریم نگاه میکنیم.
مرید مست میشه، مفتکی به خواسته هاش میرسه شیخ. آقا میدونین که ما همیشه خاک پای شما هستیم، هرچی گیرمون بیاد و نیاد راضی هستیم. اما شیخ از دیشب این حالتون رو میبینم دلم خون گریه میکنه. آقا با وجود ما چطور یه زن تونسته شما رو آشفته کنه؟ شما دستور بدین شیخ، فقط دستور بدین. یا همه ی عمر از جلوی چشمتون دورش میکنم یا میارمش و میندازم پیش قدماتون. هر جور شما بگین، هر جور بگین. برو تاکسی بیار. چرا داری اینطوری نگاه میکنی؟ دیر شده. الان باید ایستگاه قطار باشی، وگرنه قطار رو از دست میدی. شما منو نمیرسونی؟ تا چند دقیقه دیگه شاگردان واسه درس خوندن میان. مامان امتحاناشون نزدیکه. مامان لطفاً. دیوونه شدی؟ من نمیتونم رانندگی کنم. من رانندگی میکنم، خواهش میکنم. برگشتنی چی؟ چطور تو رو ول کنم و تنها بیام؟ من میدونستم که شما بعد رفتنم حتما گریه میکنین. مامان من میخوام دیگه کنار من باشی، خواهش میکنم. زنمو داداش بلال اومده. بیاد. این چرا خونمون اومده؟ من از کجا بدونم؟ تو همه چی رو میدونی. پاشو گم شو تو. سلام علیکم. خاله جان من میرم زیارتگاه. پول میخوای؟ نه خیر، دعاتون رو میخوام. دعا رو از ته دل میدم، ولی تو دل من برای تو هیچ جایی نیست. خاله جان ولی تو دل من برای شما خیلی احترامه. احترام؟ آدمی مثل تو از کجا بدون احترام چیه؟ خاله جان اما شما به سلامت برین داداش بلال. زنمو داداش بلال اینقدر که حق داره مگه نه؟ بالاخره جون میرو رو نجات داده. ما مدیون لطفش هستیم مگه نه؟ این پسره دوزاری چطور میتونه جون میرو رو نجات بده؟ اون که از طرف بزرگا یه هشدار برامون بود.
خیلی خوب خاله جان، خداحافظ. इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर जरा इश्क दाता चंगेरा आतिश इश्क सड़े तन में आतिश पानी बाबू जाए पर इश्क दादा रूकेड़ा गुलाब फरीद वक़्त खैरी मुड़ियां जिथे इश्क ने ला लिया डेरा अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू तू दिसदा वे अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू तू दिसदा अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू तू दिसदा तैनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां नू तू दिसदा तैनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां नू तू दिसदा वीर नैना दे रोक वे माही अस्सी बार चलन नहीं जोगे अस्सी बार चलन नहीं जोगे अस्सी पहली जल कमरोड़े गए किते खबर कलन नहीं जोगे तेरी जुल्फ दा पैच ने ऐसा बैठिया रे यार हलन ना जोगे सरदार जो गुजरी नाल साडे एक कदम चलन नहीं जोगे ईद ने तेरी कमला करके بابا با چه حرفی زدی؟ خب چه حرفی میتونم بزنم؟ حتما از من پیشش بد گفتین. اون همه چی رو میدونه. اون میدونه که شما چقدر منو دوست دارین، چقدر مراقب من هستی. بدیه منم همینه دیگه. منظورت چیه؟ منظور اینه که وقتی تو کسی رو دوست نداشته باشی پس از علاقه اون بدت میاد. باشه، خب بگو بابا با چه حرفی زدی حبیب؟ حرفی نزدم.
همه شب آرامگاهش نشسته بودم. ولی اون با من هیچ حرفی نزد. واسه این که اون اونجا نبودش. اون تو خواب پیش من اومده بود. میگفت که شوهرت پیش من اومده و گریه میکنه. منو دعوا کرد که بی‌لیاقت. این همه سال گذشت ولی تو نتونستی از دلشون دختر رو بیرون کنی. میرو، مامان قربونت بره. خوابیدی؟ حین درس خوندن خوابیده، حتی کتاباشم نبسته. پسر عزیزم. میگم بابا جون کجاست؟ باید این برگه رو امضا بزنه. برگه عقدنامه است؟ برگه امتحاناتی. به تو چه اعتمادی هست؟ یه روز برگه عقدنامه میاری میگی امضا بزن، خودت هم تدارکات عروسی تو میگیری. تو خیلی بی‌حیایی، اصلا غیرت نداری. جلوی کسایی منو تحقیر کردی که من اندازه کفشام هم حسابشون نمی کنم. هیچ وقت خوشبخت نمیشی. نفرین نکنین. واقعا؟ نفرین نکنم پس چیکار کنم؟ واسش دعا کنم؟ چیکار کنم؟ بگو. من همین الانشم اونو نفرین میکنم تا وقتی زندم. ایشالله هیچ وقت به این خونه بر نمیگرده. حداقل وقتی کنار بچت نشستی بچه یه نفر دیگر رو نفرین نکن. یه وقت نشه خدای نکرده دامنه اینو بگیری. چی؟ تو پسر منو با اون ابلیس مقایسه میکنی؟ کنیز راست میگفت، کاملا راست میگفت. اگه ازدواجت اینطوری تعیین نمیشد پس حتما ما رو سیاه میکردی، با اون فرار میکردی. تو که شرم و حیا نداری، واسه اون ولگرد حاضری جونت هم بدی. اون نامزدمه. همونقدر که به نامزد آبجی کنیز احترام میذاشتین باید به اونم احترام بذارین. کنیز دست اون از کوچه نگرفته بود بیاره. اگه تو با رضایت من ازدواج میکردی نامزد تو هم همونقدر احترام داشت. من که از این پسری لاابالی چندشم میشه، حتی بیشتر از حدی که تو از سوسک موش مارمولک چندشت میشه. من اونو هیچ وقت قبول نمی کنم، تا زنده هم قبولش نمی کنم. بس کن دیگه. این همه آه و نفرینات یه روز دامن خودمونو میگیره و نابودمون میکنه. بدبخت تو اینقدر میدونی که همه این دعاها و نفرینامون به خونه یه جناب شیخ هم میره؟ حالا این هر کاری کرده یا نکرده اینو بذار یه طرف. تو فقط اینو بفهم که جناب شیخ خودش دست اون پسر رو گرفت و تو این خونه تشریف آورد. بعضیا بچه هاشونو حتی از دست میدن. همینو درک کن و صبور باش بدبخت. اصلا خدا کنه این واسه همیشه بمیره. تو چیکار کردی زن؟ چیکار کردی؟ इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर जरा इश्क दाता चंगेरा आतिश इश्क साड़े तन में आतिश पानी बाबू जाए पर इश्क दारू केड़ा गुलाब फरीद वक़्त खैरी मुड़ियां
بله شیخ. سلام علیکم آقا. زیر سایه شما و دعای شما. خیلی خوب پیش میره آقا. آره آقا اینجا اومده. بله منم دیدم. زیر نظرش دارم. خیلی مسئله راحتیه جناب. حل میشه. غلام شما حواسش هست. خانواده دختره اومده بودن تاریخ ازدواج رو ازم بخوان. اونا میخوان هر چه زودتر مراسم ازدواج بگیرن. ازدواج؟ گستاخی منو ببخشین شیخ. اما این اصلا جای نگرانی نداره. شما پادشاهین شیخ، اختیار دستتونه. کدوم ساعت، کدوم روز، کی واسه عقد مناسبه، تصمیمو که شما میگیری شیخ. آقا اگه بخواین میتونین سالها ازدواج یکی رو عقب بندازین. مگه کسی میتونه بپرسه که چرا ازدواج؟ خودم میدونم. اما مسئله یه چیز دیگه است. بله بفرمایین شیخ، بفرمایین. ولی به من خبر رسیده که مامان دختر خیلی داره اذیتش میکنه. باهاش بدرفتاری میکنه، درسته؟ سبحان الله شیخ. عشق شما واقعی حضرت والا. انشالله به تمام هدفاتو میرسین. مثل یه مرید این امیدواریای الکی به من نده. ولی من غلط بکنم شیخ، من غلامتونم، بردتونم. آقا به خدا من به قداست این زیارت قسم میخورم که داشتم تعریف میکردم از عشق واقعیتون. گستاخی منو ببخشین آقا. ولی سختگیری مامان اون واسه هدف ما خیلی خیلی خوبه. مامان اون هر چقدر که اونو اذیت کنه شیخ، به نظر من همه چی برای ما به همون اندازه آسون‌تر میشه آقا. میخواستم عرض کنم که اگه به این غلامتون یکم وقت واسه فکر کردن بدین، دوباره یه چیزایی سبک سنگین کنم و بهتون راه حل بدم. این دختر چرا اینقدر ظلم و تحمل میکنه؟ زنمو بیرون رفتنشو قدغن کرده، حتی خونه فامیلم نمیتونه بره. خب من چی کار میتونم بکنم؟ شما همونجا تو زیارتگاه بمونین، پیش جناب شیخ بزرگوار، برین از پاهاش محکم بگیرین و التماس کنین و گریه کنین و واسه خودتون یه راه حلی پیدا کنین. نمیدونم دختر، اصلا نمیفهمم چی به چیه. اینجا آدمایی هستن که سالهاست دارن گریه میکنن. با چند روز گریه کردنم چه اتفاقی میافته؟ خیلی خوب باشه. داداش بلال گلسوم ذکرشو تموم کرده. یه لحظه داداش بلال. خیلی خوبه. آره درسته، خوبه. خدافظ. خیلی بدی گلی خانوم، یه ذره هم محبت کردن و بلد نیستی. اون به خاطر تو آواره شده و تو. منم واسه اون ذکر میگم اینو. چی شد؟ ناراحت شده؟ نمیدونم. گفت جناب خلیفه صدا میزنه، باید قطع کنم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.